برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که جور و صحتمند باشید. درس 11 ما شما از کتاب دروس اللغة العربیه که در رابطه به عنوان آموزش زبان عربی است. مقصد ما شما که درس 11 است، به طوری که درس را ما شما آغاز کردیم. تمرین 4 است از درس خامس که شما مشاهده میکنین. اقرأ، بخوان. این بیت المدرس، خانه استاد کجا است؟ هو بعید، آن بسیار دور است. بعید دور نمیگه. هو برای مذکر غایب می آید، مفرد مذکر غایب، ضمایری غایب است. دوم، القرآن کتاب الله، قرآن کتاب الله جل و فی علا است. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. الكعبة بیت الله، کعبه خانه الله تعالی است. محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله، محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله است. خرج المدرس من غرفة المدیر، استاد بیرون شد از اتاق مدیر. هذا بیت حامد و ذلك بیت خالد، این خانه حامد است و آن خانه خالد است. ابن عمار طالب و ابن یاسر تاجر، بچه عمار طالب است، شاگرد است، و ابن یاسر تاجر، و بچه یاسر تاجر است. بنت المدرس بعید و بنت التاجر قریب، دختر استاد دور است و دختر تاجر قریب است. هذا مفتاح السیارة، این کلید موتر است. این مفتاح البیت، کجاست کلید خانه؟ من انت یا ولد، تو کی هستی بچه؟ تو کی هستی او بچه یا ای بچه؟ من انت یا ولد، کی هستی تو او بچه؟ انا ابن عباس، ما بچه عباس هستم. و ابن من هو، او بچه کی است؟ هو ابن خالد، او بچه خالد است. این مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم، کجاست مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ هو فی المدینة المنوره، او در مدینه منوره است. بنت حامد فی المدرسة و بنت محمد فی الجامعة، دختر حامد در مدرسه است و دختر محمد در اسکول است، مکتب است. اسم المدرس سعید، نام استاد سعید است، و اسم المهندس خالد، و نام مهندس یعنی انجینر خالد است. عم الطالب غنی، کاکای طالب علم غنی است. باب المسجد مفتوح و باب المدرسة مغلق، دروازه مسجد باز است و دروازه مدرسه بند است. خال حامد فقیر، مامای حامد فقیر است، یعنی مامای حامد فقیر است. سیارة عباس فی الشارع، موتر عباس در خیابان است. انتقال به صفحه بعدی. ابن من انت، تو بچه کی هستی؟ انا ابن المدرس، من بچه استاد هستم. این الکلب، کجاست سگ؟ هو تحت السیاره، و در زیر موتر است. تمرین 5. کون جملا مفیدة بملء الفراغ فيما یلی، یک جمله جور که بسیار جمله مفیده یعنی فایده‌مند باشد، در جای خالی آن را نصب کنید. جای خالی است، در اینجا یک جمله مفیده، یک جمله از پیش خودتان بیارین که مطابق به همین جمله باشد. مثلا البیت مغلق، در اینجا چی میاریم ما شما؟ البیت مغلق. باب البیت مغلق، دروازه خانه بند است. اینها را باید شما در کتابچه های خود بنویسید تا که ما دیده و برای شما باز بگیم غلط سیاره. اینه در اینجا باز پیش سیاره که شما باید در میانی جای خالی
یک چیز بیاری. این مفتاح السیارتی. در اینجا از پیش خودتون یک جمله بیارین که موافق همین جمله باشد. محمد رسول الله صلی الله علیه و در پیشی باید یک جمله بیاری. و همچنین الطبيب بعيد. الطبيب بعيد يعني بيت الطبيب بعيد يا بنت الطبيب بعيد. القرآن كتاب. در پیش یک جمله خوب بیارین. القرآن كتاب الله محمد رسول الله صلی الله علیه و قسمی بالا بودک. خدیجه حامدین در اینجا. خدیجه بنت حامدین. انا در جای خالی یک جمله بیارید. انا ابن المدرسی. الطالب مکسور. در اینجا در جمله جای خالی یک جمله مفیده بیارید. قلم الطالب مکسور. بابو در اینجا یک جمله مفیده بیارین. باب المسجد مفتوح. و همچنین خرج المدرس من بیت المدیری. این تمام جمله ها را باید شما حل کنید در کتابچه های خود که کار خانگی گفته می شود الواجب المنزلی لکم. تمرين بعد را در درس بعد إن شاء الله. وإلى هنا قد انتهى درسنا اليوم إن شاء الله تعالى. سنبدأ بالدرس 12 في حصة القادم بتوفيق الله عز وجل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.